ستاره کوچولوی خندان. در دل آسمان بی انتها جایی دور از دسترس زمین ستاره‌ای کوچولو و درخشان زندگی می‌کرد. او از همه ستاره‌های دیگر کوچکتر بود، اما نوری گرم و مهربان داشت. هر شب با ذوق و شوق می‌درخشید و تلاش می‌کرد آسمان تاریک را روشن کند. اما گاهی با خودش فکر می‌کرد زمین آن پایین چطور جایی است؟ چرا آدم‌ها هر شب به آسمان نگاه می‌کنند و آرزوهایشان را برای ما می‌فرستند؟ ستاره کوچولو بارها از ماه درباره زمین پرسیده بود. ماه با صدای آرامش بخش خود میگفت زمین پر از درختها، رودخانه‌ها، کوه‌ها و آدم‌هایی است که زندگیشان پر از قصه و ماجراست. آنها وقتی شب میشود خسته از کار روزانه به آسمان نگاه میکنند و با نور تو آرام میشوند. ستاره کوچولو با شنیدن این حرفها دلش میخواست خودش زمین را ببیند. یک شب که باد آرامی در آسمان میوزید و ابرها آرام حرکت میکردند، ستاره کوچولو تصمیم گرفت سفری کوچک داشته باشد. او از آسمان آرام آرام پایین آمد. نورش ملایم‌تر شد تا کسی از آمدنش نترسد. وقتی به نزدیکی زمین رسید، اولین چیزی که دید جنگلی بزرگ بود. درخت‌های سر به فلک کشیده با برگ‌های سبز و خرم در سکوت شب آرام تکان می‌خوردند. ستاره کوچولو روی یکی از شاخه‌های بلند نشست و به صدای جیرجیرک‌ها گوش داد. صدای آرام، یک نواخت و خواب آور بود. او با لبخند گفت: چه موسیقی زیبایی دارید. انگار همه چیز روی زمین برای خواب آماده می‌شود. در همان هنگام نسیم خنکی وزید و برگ‌ها را تکان داد. درخت مهربانی که ستاره کوچولو روی شاخه‌اش نشسته بود با صدایی آهسته گفت: خوش آمدی مهمان کوچک آسمانی. ما هر شب قصه‌ای تازه داریم، قصه پرندگان، قصه حیوانات جنگل و قصه ماه که از آن بالا به ما میتابه. ستاره کوچولو با شوق گوش داد. کم کم خوابش میآمد، اما سفرش تازه آغاز شده بود. پس از خداحافظی از درختها کمی جلوتر رفت و به کنار رودخانه‌ای آرام رسید. آب رودخانه در زیر نور ماه می‌درخشید و صدای شرشر آن مثل لالایی مادرانه در فضا پیچیده بود. ستاره کوچولو کنار رود نشست و به جریان آب نگاه کرد. ماهی‌های کوچک در آب می‌درخشیدند و با خوشحالی در میان موج‌ها بازی می‌کردند. ستاره کوچولو پرسید: ای رودخانه آرام، تو همیشه اینقدر زیبا و آرامی؟ رودخانه با صدایی شفاف پاسخ داد: من همیشه در حرکت هستم. بعضی وقتها آرام و بعضی وقتها خروشان، اما امشب چون شب آرامی است برای همه موجودات قصه ای آرام می‌خوانم. صدای من برای پرندگان و حیوانات مثل لالایی است. ستاره کوچولو چشمهایش را بست و به صدای آب گوش داد. احساس کرد قلبش پر از آرامش شده است. اما باز هم کنجکاو بود که چیزهای بیشتری از زمین ببیند. او از رودخانه خداحافظی کرد و به سوی دشت پهناوری پرواز کرد. دشت زیر نور ماه مثل فرشی نقره‌ای گسترده بود. نسیم ملایمی از میان چمنها می‌گذشت و صدای خشخش ملایمی ایجاد می‌کرد. در دوردست چند آهو آرام قدم می‌زدند و گاهی سرشان را بالا می‌بردند و به آسمان نگاه می‌کردند. ستاره کوچولو با تعجب پرسید: آهوهای زیبا، چرا به آسمان نگاه می‌کنید؟ یکی از آهوها لبخندی زد و گفت: ما هر شب به شما ستاره‌ها نگاه می‌کنیم چون نور شما برای ما امید و آرامش می‌آورد. وقتی خسته ایم یا ترسیده ایم، با دیدن شما مطمئن می‌شویم که شب هم مهربان است. ستاره کوچولو قلبش از شادی پر شد. او فهمید حتی نور کوچک و کم قدرتش هم می‌تواند به دیگران آرامش بدهد. بعد از کمی استراحت در دشت، ستاره کوچولو به سوی دهکده‌ای کوچک پرواز کرد. چراغ‌های خانه‌ها کم کم خاموش می‌شد و بچه‌ها در تخت‌هایشان آرام گرفته بودند. از پنجره یکی از خانه‌ها صدای مادری به گوش می‌رسید که برای فرزندش قصه می‌گفت. ستاره کوچولو با دقت گوش داد. یکی بود، یکی نبود، زیر گنبد کبود ستاره کوچک در آسمان بود. ستاره کوچولو با خوشحالی خندید. مادر داشت قصه‌ای درباره خودش برای فرزندش می‌گفت. کودک کم کم پلک‌هایش را بست و با لبخندی آرام به خواب رفت. ستاره کوچولو فهمید که روی زمین قصه‌ها و نور و آرامش دست در دست هم دارند تا آدم‌ها را به خواب ببرند. دلش پر از حس خوب شد. حالا وقت برگشتن بود. او به آرامی از دهکده بالا رفت، از دشت و رودخانه گذشت، از جنگل خداحافظی کرد و دوباره به سوی آسمان پرواز کرد. وقتی به جای خود در میان ستاره‌ها بازگشت، ماه با لبخند گفت: خوب سفر کردی کوچولوی خندان. حالا فهمیدی که حتی نور کوچک تو هم برای زمین مهم است. ستاره کوچولو با خوشحالی جواب داد: بله، حالا می‌دانم که وقتی آدم‌ها به آسمان نگاه می‌کنند و آرام می‌شوند، من هم سهم کوچکی در شادیشان دارم.
این بهترین هدیه برای من است. از آن شب به بعد ستاره کوچولو با عشق بیشتری می درخشید. او دیگر هیچ وقت فکر نمی کرد که کوچک است یا بی اهمیت، چون می دانست که حتی کوچکترین نور هم می تواند در دل تاریکی امید و آرامش ببخشد. و آسمان شب با لبخند ستاره ها و آرامش ماه مثل یک قصه بی پایان ادامه یافت. خب عزیزان، این قسمت به پایان رسید. امیدوارم دوست داشته باشید و همیشه خوشخواب بمونید.